نوسری در خند مذهب یون سدوسه علی الله پا قومی سیدین چیکلا غالی زبین چیکلا نوسری زبین قومی سی خدا علی ل خدا زبین نوسری در خند کو نوسری در خند کو چین نوسر زرنتی صحابیت با مولای فپل یحمو صحابی با صحابی چی جت با نوسر زرت با من داخلا مولای فپل یحمو سفر چین سون فراد زورتون کوفی باهر به ها فراد زورتون نیومد چوب در پوشویت ابیوم مالا نیومد زنبه سمت نیول ابیوم زوین با نیومد زخمت مولای چی بسه بیوم کسال بیوم سون نوسر سون زن اوه ارتوق به سون زن یمسر رو لقابیس لی جمجمه که حالا علیسی کدی خدمت لون درسته جمجمه زیر قابیس هانسی زخم نیوز بعد خان بونال پتاید کسون سون زن لو سونس یا مولا نه جمجمه زیر قابیو نه ستون چی کهی سه هاو بشو جمجمه زیر خان خواستون کهی سه هاو بشو مال پتا مسون کسال سون و سون زیر علیسی زیر لی جمجمه بین کرکره که حالا علی اون درسته کسون قابیس لو سونس یا بیاریز میبیاسو میایی هاو بشو جمجمه بین کرکره رو جمجمه میبیاسو میایی هاو بشو زن سون وکان سون سه جالس قابس لی جمجمه بین کرکره بین مرمره کان لا مولا علیسی اون درسته کسون قابیونه تون جنسی چیک نقو صورتی هستی جنسی تون مولای خدمت الله السلام علیکم یا مولا چی حکمی دی بدل میدی نیو یعنی هر روز بس یاست ماله بیوم مالا گم چوک بیان نیو یعنی چیز بس یافی نیو کیوندی ها مولا یعنی سی کنلنی اپن مسپو دو این نکن من این در و میولتن نبیس ہے آیانی چی کوین منسو منافقت بچه کوین سو حق لازم بله همین سو مالا نبله همین سو مولای دین چیز نیستند نه ها چیک با خوری علم بولتند چیک با علیسی مؤمنی علامت بولتند حضور لشون زیر نیوی ها کوزیه یعنی نه دیمیون قامی دونو کنمون این بولتند مافری عاسی ایان سوی من تحمیلت ملا من نره نخنم نسه مالک بگم من عرشی توقت چیت نه تحت سلال چیت نه معشوق مغرب همیه علومیت نیگلفو ده هر دوباره لیت بی نیو ما تو بیان لان مالا قابلیت بی ضرورتت با نوسری سی چو قنه حسازیم حقوق نه خدا بو هیان نیست به چیز قتل بس زنده بس یا دو بدو یقین سون که جمجمی اتو کرکره که اتول مرموره زر بو کو نیو کسی کریت بو گامه یان لیلو میتو دو بی خستق دم نیاد دی علم پوپت سے کمال بدوین خدا چیت درنیت سوک بیان این سوک خدا ایلاق تو چیز چیکت پمیون میاد نیست چوک پو نشی چوک پو نسون چوک پو جوزه ناشی چوک یه نا سون چوک شو نسون موسیری لاق تو چوک پس یان خدایی رن یوسم نشو قتل بس گرن یوسم نشو کو یقین ونسون علی سے کو پھر تان خان تن ویشن وین پھر تمیان دیکھن گما جانم لوی جو کھلا یقینی مندلی ہے تھونو سو اما ایک اما چین تقلیدی ہے مدان اما چی تقلیدی علمن او یا خوزه سچین و نه حج محمدی زرست او شیخ حسنی سی ده غلط و بسلو بس کو سیزه فتنن اس جمال و آمد علمن حج محمد یو تو مزون گولی همین اول نوسری سی علی موزین سون سو خدا زیست با خوزی زبنو خوزی فی که علی ل خدا زی فی جهنم لسون من خوزی نبی نه جوزی یعنی سوی خوزی فی دام نبی نه لیکن علی یقین نو اون سزد من نمی‌دیم علی معجزه دوید ده این علی خبر مت باید بری نو سون فیض منگایی است که موزین مت بامی کو تاختم سیاست ستار اولو بیان نه چیک چیک به اپیومالا چیک چیک کو خود ما بیالا کرن دی جماعت نازل گام فانستانس به حال خطرناک نه متی حالات پلی همت بلال انتظار دوجیب زو حدونه بلای انتظار و یعنی رحمت انتظار ما یک خدایی ها نتیجه حالات پلی همین
ما عايشين جيكسد خدا شاي جيكسد جو قوم كن يوغن صنفي يو تو فيتي يا بجاز كن دس في كم ما قوم نابوت صنفي جو بلا انتظار جو ما بيسمع له